سلام، خوب هستین؟ تا حالا براتون پیش اومده با خودتون فکر کنین که اگه آمریکا زندگی میکردم الان همه چی بهتر بود؟ وقتی از دور زندگی مهاجرا رو میبینیم، عکسای قشنگ، خیابونای تمیز، شغلای باحال، آزادی، به نظر میرسه همه چی عالیه. ولی واقعیت آیا همینه؟ زندگی تو آمریکا دقیقاً چه شکلیه؟ چه چیزایی واقعاً بهتره و چه چالشایی پشت این تصویرهای قشنگ وجود داره؟ من خودم این مسیر رو رفتم، مهاجرت کردم، تنها زندگی کردم، از صفر شروع کردم، کار پیدا کردم و با فرهنگ جدیدشون آشنا شدم و اینا. امروز میخوام صادقانه تجربه خودم و راجع به زندگی تو آمریکا بگم، در واقع درباره خوبی ها و سختی هاش بگم. و اگه به مهاجرت فکر میکنین این ویدیو برای شماست، برای اینکه بتونین تصمیم بگیرین درست و نه فقط از روی ظواهر و اینا. حالا چرا آمریکا اصولاً از بیرون جذابه؟ یکی از دلایلی که خیلی‌ها جذب اومدن به آمریکا میشن، تصویری که ازش تو رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی میبینن. یک کشور مدرنیه با فرصت‌های زیاد، آزادی فردی، امنیت اجتماعی، همه اینا. اون چیزی که بهش میگن رویای آمریکایی. اینجا هم خیلی به American Dream معروفه و همه دنبال اینن که این رویاشون رو بسازن. ولی واقعیت همیشه اون چیزی که میبینیم تو عکس‌ها نیست. تنهایی‌ها، فشار کاری، تبعیض و نژاد پرستی، تفاوت فرهنگی، خیلی از اینا تو تصویر دیده نمیشه. تو این بخش میخوام خیلی بی قضاوت نشون بدم که چقدر از این تصویرهایی که میبینین از دور واقعیه، چقدرش فانتزیه. حالا مزایای اصلی زندگی تو آمریکا، شاید مهمترینش رو اگه بخوام نام ببرم، آزادی فردیه. اینجا اصلا تو کانستیتوشنشون هم جز اصول اولش فریدام اف اسپیچ، خیلی برشون آزادی مهمه. کسی کاری نداره به انتخابای تو، انتخاب شغل، انتخاب پوشش، انتخاب دین. هر جوری که خودت خواستی میتونی زندگی کنی و این خب خیلی احساس آزادی، لیبریشن به آدم میده، مثلا برای کسایی که این براشون خیلی مهمه. دومی فرصت‌های شغلیه. اصولاً آمریکا توی همه رشته‌ها و حرفه‌ها بهترین مارکت شغلی رو داره در مقایسه با اروپا و کانادا و کلا فرصت‌های شغلی زیادی اینجا هست. اگه بخوام یه مثال بزنم، توی وقتی کووید شد و خیلی از شغل‌ها از دست رفت تو دنیا و اینا بسته شدن کشورها و اینا، بعد بازگشایی آمریکا یکی از بالاترین بازگشت این شغل‌ها و اینا رو داشت و اصولاً خیلی اقتصاد به نسبت سالمی دارن و به این چیزا اهمیت میدن. در نتیجه از نظر فرصت‌های شغلی واقعا یکی از بهترین جایی که میتونین انتخاب کنین. عامل بعدی سیستم آموزشی خیلی قویه. یکی از بهترین سیستم‌های آموزشی دانشگاهی رو دارن. دسترسی به فاندینگ خوب برای کارهای پژوهشی، بهترین دانشگاه‌ها، بهترین منابع و در اختیار دانشجوهاشون قرار میدن. در نتیجه یکی از بهترین چویسان برای مهاجرت تحصیلی. عامل بعدی تنوع فرهنگی. آمریکا در واقع اینجا بهش میگن ملتینگ پات همه فرهنگ‌ها و جاهای مختلفه. اینجا مثل یه سمپل سایزی از همه دنیا میمونه، از همه کشورها، همه دین‌ها، همه فرهنگ‌ها توشون وجود داره و مخصوصا توی شهرهای بزرگی مثل نیویورک و الی و اینا این خیلی دیده میشه و خیلی جالبه. و در آخر امنیت اجتماعی. اینجا حالا توی چه میدونم قطار سریع ممکنه به پای آسیا نرسن، ولی تو خیلی چیزا بالاترین امکانات شهری و اینا رو دارن و اصولا زندگی آدم به چیزای اولیه زندگی دسترسی داره. حالا بخوام اگه راجع به سختی‌های زندگی تو آمریکا بگم، اینه که واقعا هم آمریکا حالا اون بهشتی هم که ازش
نام میبرن نیست، خیلی سختی و زندگی و اینا توش زیاده. حالا اینا که میگم محدود به آمریکا هم نمیشه، کلا مهاجرت اولی شاید تنهایی و دوری از خانواده باشه. اصولا آدم وقتی مهاجرت میکنه خب دیگه خانواده همراهش نیست و اینا و یه سختی هایی داره دیگه. ممکنه چه میدونم خیلی از این لذت هایی که آزادی فردی و امکانات و بهترین فرصت ها در اختیارت، اگه خانواده کنارت نباشه بی اهمیت دیده بشه. در نتیجه به نظر من که سختی هاش اینه. دومی فشار مالی. اینجا زندگی ها خیلی گرونه، اجاره ها خیلی بالاست، هزینه های زندگی اصولا بالاست. حالا تکسشون به نسبت اروپا به اون بالایی نیست ولی حال شهرهای بزرگش برابری میکنن، ولی کلا هزینه ها بالاست و در واقع آدم یه جورایی احساس میکنه گاهی وقتا توی رت ریس، توی موشی که داره توی این چرخهای گردون میچرخه، انگار که هی مثلا تلاش میکنی پول دراری ولی چه میدونم هزینه ها زیاده که همه رو از بین میبره و اصولا خب یکی از فشار مالی. دیگه رقابت شدیده، یکی از اون آیتمای سختی. اینجا خب خیلی چه میدونم، حالا میتونه مزیت باشه میتونه جزء عیباش باشه که خیلی رقابت زیاده و همیشه باید اسکیلاتو بالا ببری و مطمئن شی که چه میدونم پرفورمنست بالاست و اینا. اینجا خیلی از سیفتی های اروپا رو نداره که مثلا چه میدونم مثلا وقتی استخدامت میکنن معمولا یه چیزی دارن به اسم میگن at will که یعنی این که هر طرف چه کسی که کار میکنه چه کسی که استخدام میکنه هر وقت خواست میتونه که بیاد بیرون یا اخراج کنه طرفو و این خب تو اروپا اینجوری به این راحتی نمیشه آدم رو اخراج کرد و از این نظر خب یه سری جاب سیفتی اینا نداره. این یه حس غریبه بودن آدم حس میکنه داره همیشه، چون که بالاخره کشور خودش نیست و حتی گاهی وقتی موفقم هستی یه جورایی احساس میکنی یه چیزی کمه. این حس غریبه بودن همیشه باهات هست. حالا برای من به شهرهای بزرگی مثل نیویورک کمتر این حس رو میده ولی مثلا جای کوچیک‌ترش این حس رو آدم واقعا میگیره. و آخرین آیتمی هم که بخوام بگم سیستم درمانی خیلی پیچیده و گرونیه که دارن. درسته که جزء بهترین سیستم‌های درمانی هستن ولی خیلی گرونه. اصولا اگه شرکت بیمه در اختیارت قرار نده، یعنی خودت بخوای خودتو بیمه کنی، بسیار گرونه، بالای $1000 تو ماه باید بدی و تازه برای چیزای خدمات بیسیک، نه مثلا برای مریضی‌های خاص و اینا. کلا هم اگه مریضی‌های خاص و اینا بگیره خیلی ها رو میتونه به مرز ورشکستگی برسونه. واقعا یکی از چیزای خیلی بد آمریکا همینه. حالا با این خوبی‌ها و بدی‌ها کلا آمریکا برای کیا بهتره؟ من فکر می‌کنم حالا باید خودتون بررسی کنیم ببینید کدوم یکی از اینا به شما بیشتر میخوره و اگه با اینا مچین شاید آمریکا برای شما خوب باشه. در این صورت شاید خیلی جالب نباشه. یکی افراد مستقله، آدمایی که میتونن رو پای خودشون وایسن و گلیمشون از آب بکشن بیرون. اصولا اینجور آدما آمریکا براشون خیلی خوبه و موفق میشن. آدمایی که گول اورینتدن و هدف محورن و اهل رقابتن و اینا، همونجوری که گفتم اون خیلی کشور رقابتیه، همواره آدما در تکاپوان که پول بیشتر درارن رشد کنن و اینا. در نتیجه خیلی اگه چه میدونم اینجوری آدم کامپتیتیوی باشی برات آمریکا خیلی خوبه. کسایی که با تفاوت‌ها کنار میان، ذهن بازی دارن و تفاوت فرهنگی و اینا رو اینجوریش میکنن، اینجور آدما آمریکا براشون خیلی جالب و جذاب خواهد بود. و در آخرم آدمایی که کلا دنبال رشد فردی ان، کلا زندگی کردن توی کشور جدید باعث میشه خودتو دوباره بشناسی و باعث رشد فردی میشه. و آره دیگه، خلاصه اینجور آدما آمریکا زندگی کردن براشون بهتره. حالا تا اینجا سعی کردم یه تصویر واقعی تر از زندگی تو آمریکا براتون بگم. نه قصدم تبلیغ بود
و امید دادن، نه قصد ناامید کردنتون در واقع داشتم. سعی کردم یه ذره واقعیت ها رو بگم. ولی مهاجرت یه تصمیم شخصیه. کلاً باید بدونی که چی برات مهمه، چی برات مهمتره در واقع. امنیت، آزادی، رشد شغلی، خانواده، آرامش. بسته به اینکه کدوم یکی از اینا برات مهمه، این میتونه تعیین کنه که آیا مهاجرت بر تصمیم درستی هست یا نه. و اینطوری میتونی تصمیم درستی بگیری، فراتر از این که حالا چه میدونم از بیرون تصمیمی که میگیری به نظر خوب بیاد یا بد بیاد. چون مهم آدم خودشه دیگه، خودش قرار زندگی کنه و این سختی‌ها رو بکشه. اون آدمایی که بیرون زندگی تو میبینن که اینجوری نیستن. حالا تو این آخرش هم میخوام یه ذره راجع به این قضیه ترافل بن جدیدی که گذاشت، اگزیکتیو اوردری که گذاشتن حرف بزنم. اصولا میخوام بگم که خیلی حالا راجع به این ناامید نشین. اگه هدفتون واقعا اومدن به آمریکا اومدن باشه، اصولا دفعه قبلی هم که این رئیس جمهور اومد ترافل بن گذاشته بود و دیدیم که رئیس جمهور بعدی که اومد ورش داشت. یعنی در واقع چه میدونم، اینو میتونین حالا یه فرض کنین در بدترین حالت 3 سال و نیم قراره ادامه پیدا کنه. یعنی تا ابد نخواهد بود. احتمال زیاد داره که حتی رئیس جمهور بعدی اگه ریپابلیکن هم باشه این تصمیم رو برگردونه. حتی امکان داره خودش هم برگردونه. کلن آره دیگه، شاید بزرگترین تاثیر رو روی آدمایی که لاتاری برنده شده بودن یا اینکه دانشجویی قبول شده بودن در حال گرفتن ویزا و تو کلیر ازشون بودن باشه، که این آدما قبول دارم اینا واقعا خیلی سخته و اینا، ولی ناامید نشین. یعنی مثلا گاهی وقتا بعضی کشورها برای اینکه این مهاجرای تحصیلی و اینا رو جذب کنن یه سری امکانات در اختیارشون قرار میدن، در اختیار وقتی این اتفاقا میفته. پیشنهادم اینه مثلا به دانشگاه‌های خوب کانادا و انگلیس و استرالیا و اینا ایمیل بزنین و بگین که مثلا چیز داشتین، یا حتی از استادتون تو همون دانشگاه آمریکا که بهتون پذیرشی چیزی داده باش صحبت کنین. شاید کسی رو جای دیگه‌ای بشناسن و بتونن شما رو ریکامند کنن و باعث بشه بتونین یه جای دیگه بگیرین. یا هم شاید مثلا بتونین برین مستری چیزی یه جای دیگه، یه کشور دیگه بگیرین و بعد برای پی اچ دی اقدام کنین برای آمریکا و تا اون موقع شرایط تغییر کرده باشه. ولی کلا ناامید نشین. یه کاتگوری ویزا هم که هنوز ور نداشته برای ایرانیا، EB1 و EB2 که همین چیزایی که برای نشنال اینترستشونه و اینا. یعنی اگه بتونین ثابت کنین که برای آمریکا یه بنفیتی دارین و اینا، فایده ای دارین، اون کاتگوری‌های ویزا رو هنوز گذاشتن، یعنی ورش نداشتن. و اگه که هدفتون اون نوع اپلای کردن بوده، حتما با وکیل حرف بزنین و یعنی اونا رو هنوز میتونین کیس بسازین و اپلای کنین. ولی در غیر این صورت شاید یعنی بهترین حالت اینه که صبر کنین این چند سال آینده بگذره ولی بدونین که آخر دنیا نیست. این تصمیم هم تموم میشه بالاخره. آره دیگه، حالا نوبت شماست که نظرتون رو بهم بگین. تا حالا آیا به مهاجرت فکر کردین؟ تجربهاتون چی بوده؟ به نظرتون مهمترین فاکتور تو تصمیم گیری برای مهاجرت چیه؟ چی برای شما مهمتره؟ کامنت بذارین، سعی میکنم کامنتاتون رو بخونم. اگه از این ویدیو هم خوشتون اومده لطفاً لایک کنین و برای دیدن ویدیوهای بعدی سابسکرایب کنین که بهتون آلرت بده بدونین دفعه بعدی که ویدیو گذاشتم. مرسی که ویدیوامو میبینین و تا ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.